امروز قراره با هم یه پیش غذای مراکشی درست کنیم که مواد خیلی ساده‌ای که توی تصویر میبینید و نیاز داره، اما خیلی لذیذه. میتونید برای تنوع و حتی به عنوان یه غذای کامل درستش کنید. قبل هر چیزی ممنون میشم دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو بزنید و یکی از همراهان صمیمی اکوکوک بشید. برای درست کردن این غذای خوشمزه به 2 عدد بادمجون احتیاج داریم که باید کبابی شن. میتونید روی شعله مستقیم اجاق قرارشون بدید و یا داخل فرن طبقه بالا و درست زیر شعله گریل بذاریدشون و هر از چندگاهی برگردونید تا تمام قسمتاش یک نواخت کبابی بشه. توی این فاصله میریم سراغ گوجه هامون. به 2 عدد گوجه بزرگ نیاز داریم که باید پوستشون رو بگیریم. برای راحت تر گرفتن پوستشون میتونیم از این ترفند استفاده کنیم که انتهای گوجه ها رو با چاقو یه برش ضربدری سطحی میندازیم و داخل یک کاسه میذاریم. روشون آب جوش میریزیم. 3 دقیقه صبر میکنیم. و بعد داخل آب و یخ میندازیم. با این روش میتونیم به راحتی پوست گوجه هامون رو بگیریم. این ترفند برای درست کردن آبگوش هم خیلی کاربردیه. من همیشه گوجه های درسته رو داخل آبگوش میندازم و بعد از کمی جوشیدن از قابلمه در میارم و روش آب سرد میریزم و به راحتی پوستشون رو میگیرم. خب حالا گوجه ها رو باید ریز خرد کنیم. روش دیگه‌ای که میتونید پوست گوجه ها رو به راحتی جدا کنید و زحمت خیلی کمتری داره اینه که گوجه رو به سر چنگال بزنید و روی شعله مستقیم اجاق بگیرید و بچرخونید، فقط در حدی که پوستشون داغ شه اما نسوزه. بعدش میبینید که به راحتی با یه حرکت کل پوستش بدون هیچ زحمتی به صورت یک جا کنده میشه. خب حالا به 2 قاشق غذاخوری گشنیز و 2 قاشق غذاخوری جعفری خرد شده نیاز داریم. این غذای مراکشی شباهت زیادی به میرزا قاسمی خودمون داره، اما مهمترین چیزی که متفاوتش میکنه همین سبزی‌ها و ادویه‌های داخلشه. پس سعی کنید حتما به همین اندازه ازشون استفاده کنید. بادمجونا که کبابی شدن از فرن در میاریم و پوستشون رو به آرومی جدا میکنیم. برای جدا کردن پوست بادمجون هم قبلا این تکنیک رو گفته بودم که میتونید بعد کبابی شدنشون داخل یه ظرف بذارید، درشو ببندید و وقتی از داغی افتاد به راحتی پوستشون رو جدا کنید. پوستشون رو که کندیم روی تخته میذاریم و خردشون میکنیم. متاسفانه از شانس بد من امروز بادمجونا پر تخمه بودن و کیفیت خوبی نداشتن. شما سعی کنید بادمجونایی انتخاب کنید که بدون دونه باشن. برامون بنویسید آیا ترفندی رو میشناسید که بشه موقع خرید از ظاهرشون این قضیه رو متوجه شد یا نه. داخل تابه‌ای که روغن زیتون ریختیم و داغ شده بادمجونا رو میریزیم. میتونید از مقدار کمتری روغن استفاده کنید. چهار حب سیر خرد و یا رنده شده هم داخلش میریزیم. کمی هم نمک. حدود 10 دقیقه تفت میدید. بعد 10 دقیقه بهش گوجه خرد شده، 2 قاشق چایخوری پودر زیره، 2 قاشق چایخوری پاپریکا و 1/4 قاشق چایخوری فلفل قرمز و گشنیز و جعفری خرد شده رو اضافه میکنید. کمی از گشنیز و جعفری ها رو هم برای تزیین کنار میذاریم. روی حرارت متوسط میپزیم و مدام هم میزنیم تا گوجه ها پخته و له و طعم ها با هم ترکیب شن. آب بادمجون و گوجه ها که کامل کشیده شد بهش 2 قاشق غذاخوری آب لیمو اضافه و ترکیب میکنیم که من از آب لیموی تازه استفاده کردم. چند دقیقه دیگه بپزید و از روی حرارت بردارید. داخل بشقاب مورد نظرتون بکشید.
روش روغن زیتون بریزید. کمی هم گشنیز و جعفری خرد شده. چند تا برش لیمو و دورش هم زیتون بچینید. بفرمایید. اینم از زالوک خوشمزه مراکشی با عطر و طعم تازه و متفاوت. این پیش غذای لذیذ رو میتونید با نون سرو کنید. اگه این آموزش رو دوست داشتی ممنون میشم دکمه لایک رو هم بزنی و ما رو خوشحال کنی. نوش جان.